منتظر اومدن اون نباش. اون دیگه نمیاد. خیلی دلم میخواد که فراموشش کنم، همونطور که اون به من خیانت کرد. در عوض منم با پررویی بهش خیانت کنم. از قلب و فکرت بندازش بیرون. میدونین چیه؟ خیلی دلم میخواد همونطور که اون به من خیانت کرد انتقاممو با خیانت بگیرم که تا آخر عمرش این داغ بزرگ رو دلش بمونه. درستش همینه نه؟ جون در ازای جون و خون در ازای خون و خیانت در ازای خیانت، همین باید باشه. فعلا تو شرایط خوبی نیستی، واسه همینه که اینا رو میگی. مواظب خودت باش آزرا. خداوند تو رو تنها نذاشته، بلکه تو این شرایط بهت یه تکیهگاه محکم داده. تکیهگاه محکم؟ اگه این تکیهگاه محکم بود شاهمیر منو ول نمی کرد بره. راه قلب تو عوض کن و روشو به سمت بچت بگردون. الان این هدف توه. چرا دنبال راههایی میگردی که به شاهمیر برسه؟ وقتی پیش اونه دلش برای من تنگ میشه. دیگه بهش فکر نکن. اصلاً به یاد من میفته. به یادت بودن چیزی رو تغییر نمیده. باید مواظبت باشه. تو از خدا کمک بخوا تا بتونی به خوبی بچه‌تو پرورش بدی. کاش من از خدا به جای این بچه ازش خوشحالی میخواستم. شاید الان شاهمیر پیشم بود. اگه این بچه دلیل شادی من بود من الان شاد بودم، اما شاد نیستم. ما آدما میخوایم خودمون به خدا راه حل مشکلمونو بدیم، غافل از این که خدا خودش بهتر میدونه چی برامون خوبه. ما نباید برای آرزوهامون به خدا اصرار کنیم. فقط باید ازش کمک بخوایم. تسلیم شدن رو یاد بگیر. اگه حکمت خدا همینه پس قبول کن، وگرنه تو هم کم نذاشتی. نه در فرمان بردارید، نه در خدمتت و نه در عشقت. فقط به این فکر کن که رضای خدا تو همینه که شاهمیر مال هر دوتون باشه. من اونقدر گناه بزرگی نکردم که تاوانش انقدر بزرگ باشه، این همه سختی نصیبم بشه. آزرا، هر کسی تو این دنیا یه جوری امتحان میشه. تو قوی باش. و فرمول قوی بودن چیه؟ یکم خوشحالی و یکم غم. خوشحالی بچه و غم شاهمیر. به جای متنفر بودن از خیانت شاهمیر ناراحت باش تا این ناراحتیت به تنفر تبدیل بشه. شما هم همین کارو کردین با دردتون. منم دارم تمرین میکنم ببینم چه وقت عملی میشه. نفرت شما واقعی نیست. هر چقدرم تلاش کنید ناراحتیتون تبدیل به تنفر نمیشه. اون نه بهتون خیانت کرده، نه اینکه فریبتون داده. تو خیلی خوبی آزرا و شاهمیر
خیلی دیوونه است. حس می کنم انگار یکی روی روحم اسید پاشیده. انگار همه وجودم تکه تکه شده.